اگه توسط یک حیوان هار با دهان پر از کف گزیده شدید، باید فوراً به پزشک مراجعه کنید، چون زمان شما در حال اتمامه. اما نشانه‌های هاری همیشه به این واضحی نیستن. ممکنه شما توسط یک حیوان به ظاهر بیگناه گزیده بشید و برای شما بی اهمیت باشه، اما در واقعیت ویروس هاری که در بزاق متجاوز حمل میشه به تازگی به بدن شما دسترسی پیدا کرده. نشونه‌های این بیماری چه زمانی ظاهر میشه و در چه مرحله‌ای 99% احتمال مرگ وجود داره. در حال حاضر زمانی برای از دست دادن وجود نداره. پس از گزیده شدن یا خراشیدگی به وسیله حیوان، زخم خودتون رو حداقل به مدت 15 دقیقه با مقدار زیادی آب و صابون بشورید. سپس پیش از استفاده از یک داروی ضد ویروسی 15 دقیقه دیگه صبر کنید. زخم خودتون رو نپوشونید و در اسرع وقت به یک مرکز بهداشتی درمانی برید. ممکنه سخت باشه، اما اگه بتونید حیوانی که شما رو گاز گرفته به داخل قفس ببرید و نگه دارید، مشاهده اون ممکنه اطلاعات حیاتی رو در اختیار متخصص مراقبت‌های پزشکی شما قرار بده و به اونها کمک کنه واکسن‌های لازم رو تعیین کنن. اگه بتونید فوراً واکسیناسیون پیشگیرانه رو دریافت کنید، خبر خوبیه. شما 99% شانس زنده موندن دارید. اما در بسیاری از موارد افراد به پزشک مراجعه نمی‌کنن. اونها یا متوجه نمیشن که گاز گرفته شدن یا معتقدن که این مسئله مهمی نیست. چه اندازه طول میکشه تا دهان قربانی پر از کف بشه؟ در روزهای اولیه پس از عفونت، نیروهای ویروسی بی سر و صدا قدرت خودشون رو جمع میکنن. با شروع تکثیر آهسته ویروس، درد، خارش و بی‌حسی شروع میشه. حالا این علائم رو به عنوان ناراحتی‌های جزئی حتی تو این مرحله رشد ویروس نادیده نگیرید. مراقبت‌های پزشکی سریع میتونه یک عامل تعیین کننده در میزان بد بودن هاری شما باشه. اگه واکسیناسیون هاری در مرحله مواجهه به اندازه کافی زود انجام بشه، همچنان مؤثره. این عفونت‌ها میتونن موضعی باشن. علائم بی سر و صدا شروع میشن و گاهی اوقات ممکنه برای روزها یا هفته‌ها خودشون رو نشون ندن. و در موارد شدیدتر 1 سال بدون علائم. با این حال به طور معمول طی چند روز آینده ویروس در حالی که راه خودش رو به سیستم عصبی محیطی شما باز میکنه به حالت پنهان میره. ویروس از طریق اعصاب متصل به عضلات وارد بدن شما میشه. به سمت سیستم عصبی مرکزی شما حرکت میکنه تا جایی که شروع به تکثیر کنه. اما ویروس هنوز توی این مرحله در حالت پنهانه و شما کاملا طبیعی هستین. این آرامش پیش از طوفانه. ممکنه آخرین روزهای عادی شما باشه، چون به آرامی به مرگ نزدیک میشید. شاید بدونید در بسیاری از موقعیت‌ها آگاهی و آمادگی میتونه بین یک قربانی و یک بازمانده تفاوت ایجاد کنه. بنابراین دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید تا با تمام نکات بقا که برای شما داریم بروز بمونید. بعد از 10 روز هاری به مرحله اولیه عصبی میرسه. توی این دوره علائمی شبیه آنفولانزا رو مشاهده میکنید. ممکنه تب خفیف، سردرد مداوم و احساس ناراحتی کلی رو تجربه کنید. اما این ویروس هنوز قصد نداره خودشو نشون بده. ویروس هاری در قلب سیستم عصبی شما نفوذ میکنه و باعث ایجاد تغییراتی فراتر از تغییرات فیزیکی میشه. حالا ممکنه احساس اضطراب کنید. انگار بدنتون سعی داره به شما بگه مشکلی وجود داره، اما نمیدونه چطور اون رو نشون بده. توی این مرحله دوز ایمونوگلوبین هاری رو دریافت میکنید. نوع خاصی از آنتیبادی همراه با واکسن همچنین میتونه به طور مؤثری راهپیمایی بی‌امان ویروس در بدنتون رو متوقف کنه. ممکنه این آخرین فرصت شما باشه که این قطار پرسرعت رو پیش از خارج شدن از ریل نگه دارید. روز 21 جدول زمانی به حالتهای عصبی حاد
تبدیل میشه. توی مرحله اولیه احتمال زیادی وجود داره که سردرگمی، بیقراری و توهم رو تجربه کنید. به اینها آب هراسی یا ترس از آب رو هم اضافه کنید که عمل ساده بلعیدن رو به یک کار غیر ممکن تبدیل میکنه. این منجر به چیزی میشه که بیشتر ما وقتی به هاری فکر میکنیم تصور میکنیم: دهان پرکف. این تصادفی نیست. نحوه یافتن میزبانهای جدید به وسیله این ویروس و نحوه دریافت اون از طریق بزاقه. این ویروس شیطان محضه. این ثابت میکنه که طبیعت میتونه ترسناکتر از بدترین فیلم‌های علمی تخیلی باشه. کمک پزشکی ضروریه. شما بین 2 تا 10 روز فرصت دارید تا جلوی پیشرفت مرحله حاد عصبی رو بگیرید. سردرگمی و آشفتگی شما بدتر میشه. ترشح بیش از حد بزاق، استفراغ و تشنج برای هر کسی که شما رو میبینه یک نمایش ترسناک از شما ایجاد میکنه. در این مرحله پزشکان باید بتونن تشخیص بدن که کدوم یک از 2 نوع هاری رو دارید، هرچند که هر دوی اونها کشنده هستند. با علائم شدید فیزیکی و عصبی مشخص میشه: هیدروفوبیا و ایروفوبیا. آب هراسی و ترس از هوای تازه توی این موارد شایع تره. هاری شدید معمولاً به دلیل ایست قلبی تنفسی پس از چند روز قربانی رو میکشه. نوع دیگه هاری فلجیه که حدود 20% موارد ابتلا رو تشکیل میده. به تدریج ماهیچه ها رو ضعیف میکنه، از محل گزیدگی شروع میشه و سپس به بقیه بدن گسترش پیدا میکنه. هاری فلجی نسبت به هاری شدید دیرتر قربانی رو از پا در میاره و اغلب به اشتباه به عنوان یک بیماری دیگه تشخیص داده میشه و بلافاصله پس از اون کما. عفونت باعث التهاب مغزی عظیمی شده و شما رو در حالت بیهوشی عمیق فرو میبره. جالب اینجاست که ممکنه پزشکان تصمیم بگیرن که به عنوان یک اقدام درمانی شما رو در کمای القایی قرار بدن. با انجام این کار اونها امیدوارند محیطی رو ایجاد کنن که بدن شما بتونه بهتر با حمله ویروسی مقابله کنه. در تاریخ بیماری هاری فقط 3 نفر از افرادی که برای مبارزه با هاری به کما رفتن زنده موندن. اولین نفر جناویسه 15 ساله بود که در سال 2004 توسط خفاش گزیده شد. اون روز بعد شروع به نشون دادن علائم خفیف هاری کرد. 1 هفته بعد مجبور شد با تب، آب هراسی و توهم سریعاً به بیمارستان کودکان ویسکانسین منتقل بشه. پزشکان به والدین جنا گفتن که ممکنه جنا فقط چند ساعت دیگه زنده بمونه یا میتونن آزمایش جدیدی رو بدون اینکه بدونن جواب میده یا نه امتحان کنن. اونها جنا رو به مدت 2 هفته در کما قرار دادن. درمانی که بعداً پروتکل میلواکی نام گرفت به بدن جنا زمان بیشتری داد تا با عفونت پیش از رسیدن به مغز مبارزه کنه. وقتی جنا از خواب بیدار شد باید یاد میگرفت که چطور صحبت کنه و دوباره بدن خودش رو حرکت بده. آغاز یک سفر بهبودی که سالها به طول انجامید. اما مرحله پایانی جای کمی برای مداخله داره. بدن خسته شما در برابر حمله بی امان این ویروس تسلیم میشه. عوارض ناشی از فلج هاری باعث ایست تنفسی میشه و به زندگی شما پایان میده. امیدوارم این ویدیو در مراحل مختلف اهمیت حیاتی اقدام فوری رو برجسته کنه. درک تفاوت‌های بیماری هاری و دریافت مراقبت‌های پزشکی در اولین مراحل برای زنده ماندن از این قاتل بیرحم بسیار مهمه. پس دفعه بعد که حیوان ولگردی رو دیدید از اون دوری کنید. این جانوران نه تنها ممکنه به هاری مبتلا باشن بلکه ممکنه بسیار تهاجمی عمل کنن. شاید برای شما جالب باشه که بدونید چطور این زن از حمله 2 سگ شرور جان سالم به در برده. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال لنز پلاس رو دنبال کنید و نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بذارید.